سلام، من محمد خیرخواه هستم و ویدیو امروز یه ویدیو آموزشی است، ویدیو بلاگ نیست و در مورد یه موضوع خیلی مهمی به نام کردیت کارت و کردیت اسکور توی امریکا میخوام صحبت کنیم. نه شما فکر کردید که من قراره پشت میز بشینم حرفای خسته کننده بزنم؟ در مورد این موضوع مهم این 6 تا نکته رو رعایت کنید واسه اینکه کردیت اسکورتون بره بالای 830. قبل از اینکه شروع هم بکنید بذارید من کردیت اسکورمو بهتون نشون بدم. کردیت اسکور من 830. آدما معمولا این نشون نمیدن ولی من هیچ مشکلی ندارم. اینم نگاه کنید که فکر نکنید من اسکرین شات گرفتم از چیزی. حرف واقعیه. اوکی بریم. این 6 تا دلیلی هستش که بزرگترین ایمپکت رو کردیت اسکور شما داره. اینش هست که بدو بیا بریم دیر شد. این 6 تا. اگه قبضی رو فراموش کردید که پولشو بدید، یک کسایی به نام کلکتینگ ایجنسی یا همون شرخر ممکنه بهتون زنگ بزنن و پول ازتون طلب کنن. به هیچ وجه ایگنورشون نکنید، جوابشون رو بدید، باشون خوب برخورد کنید، به خاطر اینکه اگر برای شما دیراگراتوری مارک بذارن بین 7 تا 10 سال طول میکشه که اون مارک از بین بره و به شدت کردیت اسکور شما رو میاره پایین. اون مهمترین چیزیه که من بهتون پیشنهاد میکنم حواستون بهشون باشه. موضوع بعدی قضیه پیمنت هیستوریه. به اشتباه آدما فکر میکنن که باید تا دو دیتشون صبر کنن تا پرداخت کنن قبضشونو، ولی فردای روزی که بانک براتون استیتمنت فرستاد، چه به شکل ایمیل چه به شکل نامه، فردای اون روز پولو پرداخت کنید و اگه میتونید کاملا پیافش کنید. یه چیزی هم وجود داره به نام مینیمم پیمنت که معمولا $25 به بالا هستش. به هیچ وجه اونو نذارید که فراموش کنید پرداخت کردنش رو، حتی اگه نمیتونید که پیمنت بزرگترتون رو بپردازید. بانک‌ها به شما میگن که تا 30% کردیت کارتتون میتونید استفاده کنید. کلکه از 10% بیشتر استفاده نکنید. یاد این 10 بیفتید. اگر مکستون $1000 $100 بیشتر خرج نکنید. بیشتر از 10% خرج نکنید. تاریخ باز کردن کردیت کارت. بدترین کاری که میتونی بکنی اینه که اولین کردیت کارتی رو که باز کردی رو ببندی. اینجا به شکل میانگینی کار میکنه. اگه 10 سال پیش یه کارتی رو باز کردی، یه سال پیش یه کارت دیگه، میانگینت میشه 5 سال و نیم. اولین کارتت هم $5 $10 در ماه خرج کن توش که باز نگه داشته بشه و نبندش به هیچ وجه. موضوع بعدی تعداد کارت هست. هر یکی 2 سال یه بار پیشنهاد من اینه که یه کارت جدید باز کنید اگر نیاز دارید بهش، که تعداد کارتاتون رو ببرید بالا و از اون کارتایی که استفاده نمی‌کنید اشکال نداره، میتونید ببندیدش. بله کردیت اسکور شما رو واسه چند ماه ممکنه بیاره پایین ولی تعداد کارت‌ها کم کم کردیت اسکور شما رو میبره بالاتر. فقط یادتون باشه دوباره چی؟ کردیت کارت اولو به هیچ وجه نبندیدش. قبل از اینم که من 2 تا نکته بعدی بگم، لایک بزنید، کامنت بذارید، سابسکرایب کنید تا من بیام. هر وقت که شما بخواد ماشینی بخرید یا خونه کرایه کنید، یه نگاهی به کردیت اسکور شما میندازن که بهش میگن هارد اینکواری. هارد اینکواری ها کلا چیز خوبی نیستن. معمولا تو اکانتتون تو 2 سال یا بیشتر میمونن. اگر واسه اینو ندارید که جایی رو بگیرید یا ماشینی رو بگیرید، نذارید هارد اینکواری تو اکانتتون بخوره. 2 تا اپلیکیشن هست به صورت مجانی که بهتون پیشنهاد میکنم حتما دانلودشون کنید. اسپانسرای این ویدیو نیستن. اپلیکیشن کردیت کارما و اپلیکیشن مینت، هر دو تاشون مجانی هست و میتونید دانلودشون کنید. خیلی کمک میکنن واسه اینکه بتونید کردیت اسکورتون رو ببرید بالاتر، ببینید که اشکالاتتون چی هستش و کجا رو باید بیشتر تقویتش کنید. هر بارم که از این اپلیکیشن ها استفاده میکنید یه چیزی میخوره به نام سافت اینکواری که هیچ مشکلی واسه کردیت کارتتون و کردیت اسکورتون ایجاد نمیکنه. حتما پیشنهاد میکنم که یه نگاهی بهشون بندازید. هفته دیگه میبینمتون.